سلام و عرض ادب. اومدیم با آموزش یه استراتژی ساده اما در همون حال بسیار سوته، استراتژی واگرایی. ببینید، برای این استراتژی نیاز هستش که شما بدونید که کف و سقف چیه. خیلی آسونه. من فقط 3 تا مثال میزنم بهتون، سریع بریم بعدی. مثلا میگم این یه سقفه، این یه سقفه، این یه کفه، مثلا میخوام اینم یه کفه، اینم یه سقفه. همچنین. خیلی آسونه، زیاد نمیخوام وقتتون رو بگیرم. برای این استراتژی نیازی که اندیکاتور RSI رو بیاریم. از قبل من تایپ کردم، اولیشه. بزنیم میارم. از قبل من داشتم اینو. ببینید، نیاز داریم تو این استراتژی هم سقف‌های RSI و هم سقف‌های کندل هامون، همچنین کفاش. ببینم یه موقعیت پیدا می‌کنه که با یه موقعیت بهتون آموزش بدم. یه موقعیت خیلی خوب باشه، اینو بهتون آموزش بدم. الان اینجا در نظر داشته باشین کف‌های کندل ها میان من یه وصل میکنیمشون از اینجا، نباید شادو هاشون باشه، اینو بهتون بگم. و اینجا ببینید، زمانی که شیبی که هست باید برابر باشه. اینجا مکان نزولیه ولی اینجا صعودیه. این قسمت واگرایی شکل گرفته. به اصطلاح بهش میگن که مارکت دستکاری شده این قسمت. زمانی که این اتفاق روی کف افتاد، پوزیشن ما پوزیشن لانگ، و زمانی که این اتفاق روی سقف افتاد، پوزیشن ما پوزیشن شورت خواهد بود. مثلا اینجا الان کف اتفاق افتاد دیگه، توی کف واگرایی شکل گرفته. ما پوزیشن لانگمون رو باز می‌کنیم، صبر می‌کنیم کندل تمام بشه، پوزیشن رو باز می‌کنیم، استاپ پشت کندل و ریوارد 2 رو می‌گیریم. ریوارد 2 رو داده، می‌بینید ریوارد 5 تقریبا داده. حالا یه مثال دیگه بخوام بهتون بزنم و کنم رو ببینم پیدا می‌کنم، فکر کنم اینجا هستش. بله، ببینید الان این کف رو در نظر بگیریم. با این کف چارت RSI بیاریم، می‌بینید که بله واگرایی اتفاق افتاده. می‌بینید اینجا نزولیه و اینجا صعودی. می‌بینید پوزیشن لاین رو باز می‌کنیم. می‌تونیم اینجا باز کنیم، صبر کنیم قشنگ مثلا بره بالا، یه بریک بده و بعد معامله باز کنیم. همین اینجا باز کنیم، همین اینجا باز کنیم. استاپ رو می‌ذاریم اینجا. این ریوارد 2 رو داده یا نه؟ ریوارد 1 رو بهمون داده. دقت کنید وقتی این استراتژی خوب شد، مثلا اومدش تارگت 1 رو زد. تارگت 1 ما ریوارد 1 ما. میایم آقا پوزیشن ما ریسک فری می‌کنیم و 1 پله سیو می‌کنیم. کم سود کرده باشیم و هم ضرر نکرده باشیم. بخوام یه مثال دیگه بهتون بزنم، فکر کنم همینجا دوباره هستش. پاکان کل اینا رو زیاد مثال میزنم که مفهومش بره بالا براتون. خب این کفا رو در نظر بگیرید. این کفا رو در نظر بگیرید کلیت این کف. میگه که بله آقا دوباره ماده واگرایی اتفاق افتاده. دیگه خط نمیکشم، زیاد وقتتون نگیرم. با تمام شدن کندل پوزیشن لانگ رو میگیریم، استاپ پوش کندل، استاپ چقدر استاپ شده، ریوارد 2 رو میگیریم ازش. آقا بزن مثال بزن اینجا بگم. ریوارد 1 رو داد، یه پلی سیو می‌کنیم و ریسک فری ریوارد 2 رو میده. با همین موضوعی که بهتون گفتم، ریسک فری و سیو، میتونیم بریم تارگت های بعدی. می‌بینید بریم میتونم براتون یه دونه مثال شورت هم بدم اگر پیدا کنم خیلی خوب میشه. بله اینجا هستش. اگر دقت کنین این قسمت روی سقف ها واگرایی داده. می‌بینید از اینجا ریخته ولی داخل RSI از اینجا رفته بالا. با تمام شدن این کندل سودی، پوزیشن شورت رو باز می‌کنیم، استاپ پوش کندل، ریوارد 1 رو که بده، ما میایم سیو ریسک فری، این ریوارد های 2 رو می‌گیریم. دوباره با همون شکل میتونیم حتی تا اینجا بگیریم. ریوارد 13 رو هم بهمون میده. خیلی استراتژی خوبیه. وین ریت مثبت 80 رو داره. اگر خوب تریک بزنید و ریسک فری و سیو سودتون رو جای مناسب درست و استاپتون جای درست بزنید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک و ساب فراموش نشه. تا یه ویدیو دیگه خداحافظ.